به نام خداوند بخشنده و مهربان و نهایت بارحم. السلام علیکم دوستان عزیز، برادران و خواهران. بر همه شما تندرستی و سلامتی خواهان هستم. طولی چند روز می شود داخل سامانه ها اجتماعی می شویم، غمگین می شویم وقتی مهاجران تاجیک را می بینیم که ریت ها رفته استند، دفورت کرده استند دیگر و دیگر. سبب اصلی این واقعه ها برادران در اصل خود ما هستیم که زبان خود را داشته نتوانستیم، دهان خود را داشته نتوانستیم، یعنی که ما خودمان را حرمت و احترام نکردیم. امروز آنها که مردم روز به داد آمدند به چنین کارها دست زده‌اند. و بسیار خبرها هست آیا مردمی که به نام و نشان گشته اند به جنگ میبرد یا اینکه نه. در اصل اینها اساس ندارد. تا امروز شاید کسایی که در همون جا هستند خوب بدانند در فدراسیون روسیه، اما هر خیل خبرهایی که امروز ها پخش می شود باور نکنید. از پشت دو سه آدمی که نه عقل داره نه تربیت خوب داره، بینید امروز چندین هزار مهاجران تاجیک الکی در عذاب هستند، در یک مصیبت خیلی بد قرار دارند. آنها را لطکوب دارند، دشنام ها کرده استند. از پشت دو سه شخصیتی که به بعضی کارها دست زدند. امروز یک برادرمون از روسیه زنگ زد. وقتی که پرسیدیم میگه در مترو کاتلنیک و در مترو لیبلینا مقصد یک کاری بد کردگی بودیان، از همین صبح رید کرده استند. مقصد مردم روس نسبت مهاجران تاجیک میتینگ برداشتند. خداوند عاقبت این کارها را به خیر گرداند. ولی ما اگر خود را حرمت و احترام کنیم، همه ما را حرمت میکنه. در اصل ما خودمان گناهکار هستیم. برای چی؟ برای که یک زن روس گفت میخوام همه تاجیکا ایمی روسیه بیرون شوند. وقتی سببش پرسیدیم گفتیم برای چی که کلمه را میگوی؟ گفت هست بعضیاش که ساعت 11-12 شب میان ما را خلل میرسونه، ناراحت میکنه. ماشیناشون هم موزیکاشون بلند میمونن، دیگه رقص و بازی خودشون بخشان خندیده. و آیا همین ایری آداب است؟ باور کنید از پشت انا همه انسان هایی که حرمت احترام خودشان نمیدونن، قدر خودشان نمیدونن، دیگه مهاجرا در عذاب گرفتار هستند. خداوند مشکل همه غریبا را آسان کنه.